خبر جنازه در یک آن واحد فضای چند دهه را فرا گرفت. فضای دهات را چی دلی خودی و بیگانه را سیاه کرد. آواز شد: سفرعلی قضا کرده است. این حرفی بود که از دهان خرد و ریزه دهات گردجوانه می ریخت و هنگامه را به وجود می آورد. سفرعلی، بله سفرعلی، همانی که تناور و پهلوان صورت بود و با لقب مریک شهرت داشت. بله، مرگ مفاجای مریک کی، چخیل و سوالهای کسل بود یا یگان درد داشت، همه را آشفته گردانده بود. او چند سال آخر به دیوارزنی مشغول بود. از نیمه دویمی بهار تا میانه های تیر ماه با چندی از همغول و همقوم در قشلاق‌های گردوانه دیوار می زدند و روزگارشان را سر و سامان می بخشیدند. این بود موضوع مختصری گفت و شنفتی مردم حیرت زده دهات. خبر به فیضعلی رسید. چون پدر آشنا و قدردان بودند، دلواپس یک لباس بخمل سرخ را که برای جنازه آدم معتبر در کنج صندوق نگاه می داشت از دست همسرش گرفت و به جنازه شتافت. آنجا یقین شد که بیچاره سفرعلی تگی دیوار مانده است. قبط سیوم دیوار را برداشته در سایش به فراغت نشسته آب می خورده است که دیوار تر فرو رفته گردنش را شکسته است. فیضعلی با آه و افغان بچه‌مای تا در لحد گذاشتن جسد اشتراک کرد و با دل پرخون به خانه پس گشت. فیضعلی مرد آرمانی نبود. از روی بگونیگپی و سرجاغیش زنها میکبیدند و جوانان خود را کنار میگرفتند. اگر این خصلت‌هایش را یک طرف بگذاریم، در اصل آدم بدی هم نبود. در دل کینه نمیگرفت و در شادی و خرسندی مردم حاضر بود و یک خصلت غریبش او را معروفتر گردانده بود. او در مرگ کمپیرها، آچمای، موسفیدان با ناله آتمای و جوانان به چمای آواز میانداخت و به قول مردخانه را آباد میکرد. هنگامی برداشتن تابوت جوانمرد حادثه غریبی را به مشاهده گرفت، ولی در دل پرپیچ نمود و به کسی دهان نگشاد. سبب دلخونیش در اصل همین بود. در میان از سال هم بیشتر سپری شد. اسوار 10 مرده نان خدایی میداد. همه کلان سالان دهه و 1-3-4 صغیره های لندک سری خانش می نشستند. در آمد گپ از خصوصی مرگ مفاجای مریک و تقدیر تلخ همسرش شاهزاده گپ گشادند. مضمون این بود: برادران مریک زن جوان را با خیانت گناهکار دانسته دعوای خانه و در کردند. اکنون شاهزاده سبکپا را برادرانش نیز قبول نمی کردند. حالا سرسام بوده است و سرگردان. فیضعلی سبب پرسید. یکی از بچه ها که از همه لاچ و قلاش واقف بود قصه کرد که سبب اساسی تولیدی فرزند حرامی شاهزاده بوده است. با علت کار بالای و آب خنک پشت مریک زیان دیده از او فرزند نمی شده است. با گذشت 8 ماه از مرگ مریک بچه زاییده است. فیضعلی حادثه مشاهده کردهش را به خاطر آورد ولی دندان سفید نکرد. هرچند مدیری انبار بود و آبرو داشت و حکمش چون تیغ می گذشت، چیزی نگفت. صبح بر وقت نه به کار بلکه سمت دهه همسایه را برگزید. در سر صد خیال داشت. در و دروازه حولی مریک را بسته یافت. به گذر بالا گذشت و با برادران شاهزاده روبرو شد. آنها با جهل از بحر خواهر سبکپایشان گذشتن را بیان داشتند و با دلیلی که میان حق و همسایه ها به آبرو و سرپستشان گردانده است. هرچند فیضعلی به نصیحت پرداخت که آسم سر نباشند و فرزند پدر را که مشت پر است تو غم کشته در نیمه راه نه اندازند، اما به 2 کلین خانه و احمد دیانوازا سخنها اثر نکردند. و یکی از آنها را که با نام جبار بود به گوشه کشید و گفت: جوره، در اولاد کلان خودت مانده ای، کلاد را کار فرمان. سراسیمه نشده؟ می گفت فیضعلی. کار دسته خودش را نمی برد.
به فرزند پدر با معامله باش. تیشه بر ریشه خود نزن و اولاد را شرمنده نکن. ابا چند سخن دیگر از فضیلت پدرش یاد آورد و از نزاکت مادرش جبار را. بیفایده بود. گپ به گوش جبار هیچ نمی درآمد و زومی میکرد. فضلی احساس کرد که توپاگاه هم لکس خواند فایده ندارد. گپی زن خواست. آنها مردک ها را خر کرده سوار شده پایگاه هم تشکیل میکنند. با این دست افشاند و از آنها دور شد. با رفتن فیضلی برادران و ینگه های خانه از سراغ مرد بیگانه و مال و حالدار خلاصه خود را برداشتند. این مرد بی بلا نیست. بله با این شبهه دهان زد نیز احمد. نکنند که کودک همین باشد. از نزدیکان مریک فیضلی گپ‌های قبیح‌تری شنید. همسایه ها آشرف کردند که شاهزاده در بینای امبولاتوری سابقی و لنگار و بی صاحب مانده است، با طفلش زندگی می کند و فراش مکتب است. شاهزاده را در ویرانه‌اش دریافت. با صدای مرد گریبان‌هایش را با دو دست غنچه کرده در حال بیرون برآمد. از تکی روی مالش تاقی مریک نمایان بود که فیضلی فال نیکش پذیرفت. از پدر شنیده بود که در کوهستان با داخل شدن مرد بیگانه به حولی زنی خانه تاقی شوهرش را به سر می کند. اشاره بود از صاحبداریش. فیضلی از عمل و حرکت شاهزاده خوشش آمد و پیندارش را در دل تصدیق کرد. از احوالش پرسید و از جیبش 1 میلیون مبلغ بالای ستیلی بالا پوشیده گذاشت. در این حالت سریشک شاهزاده از زیر منهش می چکید. بیگناهیش را ثابت کردنی بود که فیضلی تسلایش داد که همه چیز برایش چون آب روشن است. از حال زاری بانوی نازی ماریک باری نخست دلش گریان شد. خود را به دست گرفت و در پیت پیدا کردن رئیس جماعت شد. رئیس که مرد خرتمیز بیش نبود، پس از شنیدن ایده‌های فیضلی پیچینگ و کنایه را پشت هم چید. که به شکار برآمدی؟ نیک راست بگم آهوبره خوب است. چیکار کنم که گپی ما را نگرفت؟ و چند رد و بدل دیگر که به غضب فیضلی آورد و با جهل به رئیس مراجعت کرد. تو گوساله‌ای، نه تو پدر لعنت مثل پدرت خری. و با جهل بر بون گردنش مشت آبدار فرا آورد که از کرسی چپه شد. و رئیس با تو بد گپ میزنم و من کی بودن خود را نشان میدهم گفت. فیضلی سخن بیش از آن نگفت و بیرون برآمد و بار اول در عمرش خود را انسان حس کرد. برای آنکه از درد زنی بیگناه آگاه شد و در شستن داغ تهمت خود را مسئول میپنداشت. بار اول از بی‌تفاوتی جامعه آگاه گردید. با مغز ناچیزش دریافت که در بند فلاکت افتادن و بی پشت و پا ماندن چسان دردناک است. تمام شب فکر کرد. مشاهده‌اش را در روز جنازه به خاطر آورد، ولی با گپی خشک خالی میتوان مردم را باور کنند. همسرش از افزای فیضلی واقف دلواپس شد و مصلحت داد که پیش معلم عادل رود که با عمل و کارهای شایسته‌اش عزت و آبرو دارد. شاید که با سخنان پندآمیزش اندیشه مردم را و انگیزه آنها را تغییر بدهد. واقعا این راهی نجات شاهزاده بود. پس از کار 1 مقدار شیرینی گرفت و کلاه توری از سمرقند خریده‌اش را و به زیارت معلم آمد. معلم دنیا دیده و صبور هرچند دیدار فیضلی را خوش نداشت، از روی قانون‌های انسانی و همسایه‌داری او را روی کت خواند. در آمد گپ از اوضاع رخ داده حکایت کرد، آنچه دیده بود و آنچه شنیده. معلم جان، صدقه‌تان شوم. با اوج حکایت خود رسید فیضلی. دختر گناهی ندارد. شما خودتان اولادشان را می‌دانید. اگر سخن شما نگذرد، یک مخلوق خدا 1 عمر در زیر بار ملامت میماند. گناه ثواب هر کس را بجز از پروردگار کسی دیگر نمیداند. پیش مردم سفید کردن مشتی بر ثواب است، ولی چیز خیل؟ پرسید معلم. و فیضلی به تفصیلات و بنیاد اندیشه هایش را بیان کرد. معلم، روز وفات مریک روز محشر بود. همه دوستان و خویشتبار و آنهایی که دست مریک به کمکشان رسیده بود به جنازه آمده بودند. در مشهورترین شخصیت اینقدر آدم جمع نمی شد. تابوت را از حوالی می برآوردند.
من دیدم که در قطار مردان تابوت به دست شاهزاده نیز از یک پایه تابوت می دارد. در پیراهن حریری سفید و رومال قجومی گرد فوق او را شناخته بودم. تا برآوردن تابوت از دروازه پایه تابوت را در دست نگاه می داشت. جوانان نفهمیدند و تجربه نداشته ها به طریق خود معنی داد کردن این پدیده را. ولی من از پدر گپ‌های دیگر شنیده بودم و در دل صدا کردم و با صد دره و از دل آه سرد بیرون کردم. از یک کرته پیش پوشیدگان شنیده بودم که اگر زن آبستن باشد در پیش همه برابر دیگران از گوشه تابوت می گیرد. با قول دیگران را از واقعیت با خبر می کند تا بدانند که او امیدوار است و بعد شبهه به میان نآید. این حکایت معلم را در حالت شیفتگی آورد. راست میگویی، این گونه رسوم را از مادرم شنیده بودم ولی یگان بار در زندگی مشاهده نکردم. حیران و شیفته برای فیضعلی نظر انداخت که هیچ از او اینچنین مشاهده سره را چشمدار نبود و وعده کرد که پگاه البته در این خصوص با دکتر خواجگی مصلحت خواهد کرد و به همصحبتش امر داد حاضر رفته بریگادیر را بیار. روز دیگر در میان جمع اهل و اولاد موردی محاکمه تقدیر شاهزاده بود که اکنون در لبانش تبسم پیدا می شد.